اگر می توانستم برایت می نوشتم. اگر می توانستم برایت می نوشتم که چقدر دلم می خواهد بشینم کنارت و خیره شوم به آن لبخند قشنگت. اگر می شد برایت می گفتم که چقدر دوست دارم کنارت قدم بزنم، ساکت باشم و ساعتها به حرفایت گوش کنم. دلم می خواست می توانستم برایت بگویم من خیلی برایت فکر می کنم، خیلی دلم برایت تنگ می شود، خیلی دلم می خواهد بیایم بغلت کنم و برایت بگویم چقدر خوب است که می توانم کنار تو نفس بکشم، کنار تو زندگی کنم و تا می توانم تو را مثل قشنگترین اثر هنری دنیا تماشا کنم. اگر می توانستم برایت می نوشتم که چقدر هر روز با تو حرف می زنم بدون اینکه تو کلمه ای از حرفایم را شنیده باشی. من با تو حرف می زنم، ما با هم قدم می زنیم، با هم می خندیم و کنار هم حالمان خیلی خوب است. من تو را با اسمهایی که خودم برایت ساختم صدا می زنم. جان شیرینم، دل یارم، نور ماهم، رویای قشنگم، پروانه قلبم، رها از غمهایم. و بعد هر بار صدا زدنت با این اسمها تو را می بینم که چشمهایت می خندد و خیره شدی، چشمهایت می خندد و خیره شدی به من، اما تو خیلی از من دوری، هیچ کدام از اینها را نمی شنوی، نمیدانی چقدر با خیال تو بودم، چقدر به تو فکر می کنم و چقدر دوستت دارم.